قیام کنی. سلام جان. سلام. بفرم. باز کن دستشو. ریحانه بهرامپور با مراجعه به کلانتری اعتراف کرده که مرد جوانی رو با همدستی پسر داییش سینا محمدی به قتل رسونده. خانم بهرامپور، ریحانه بهرامپور. بله. سینا محمدی. بله. متهم شدید به سرقت. بله. اعتراف به قتلم کردید. خب شما تو اظهاراتت گفتی که دو هفته دیگه عروسی بوده؟ بله. نامزدت میدونه الان اینجایی؟ نه آقای قاضی. پس گفتی پدرت هم فوت کرده؟ بله. چرا فوت کرده پدرت؟ سکته کرد. نسبتتون با هم چیه؟ پسر داییش. خانم بهرامپور بگو، توضیح بده. من دو هفته دیگه عروسیم بود، هیچی جایزی هم نداشتم. بعد از فوت پدرم خرج زندگیمون نمیگذشت، خودم هم سر کار رفتم. گریه نکن دیگه، بگو، توضیح بده. گریه نکن. خودم از سر کار رفتم ولی حتی نتونستم دو تا تیکه از جایزیه‌مو بخرم. سر چه کاری رفتی؟ توی صرافی کار میکردم. کجا؟ تو فردوسی. آه، پس از همون موقع اینو طراحی کردی، نقشه‌شو کشیدی؟ نه بازی، نقشه نکشیدیم ما. چرا دیگه؟ میگه توی صرافی کار میکردم دیگه. بازی نه، چند روز قبلش بود. بعد دیدم هر کاری میکنم نمیتونم حتی دوتا تیک جایزی هم آماده کنم. زنگ زدم سینا. سینا پسر دایمه، مثل برادرم میمونه، طبقه پایین خونمونم میشه. برای سینا وقتی توضیح دادم. توی یه ساختمون با هم زندگی میکنم. خب وقتی برای سینا توضیح دادم، سینا گفت فقط یه راه داره، اونم این پیشنهاد دادم. نه بازی، من پیشنهاد ندادم. من گفتم جز این راه راه دیگه ای نداری. ایشونم قبول کرد. من میدونستم جام میزنه. بهش گفتم، گفت نه. چون گفتی جز این راه راه دیگه ای نداره. نداشتیم آقای بازی. خب بعد چی کار کردین؟ توضیح بده. نقشتونو بگو. بعد یه شیش ماهی تو صرافی کار میکردم. سینا میدونست. آقای لطفی رو من قبل میشناختم. زنگ دادم به آقای لطفی سفارش دلار دادم. آدرسی که دادیم گفت اینجا نمیارم. آدرس کجا رو دادی؟ سمت خونه خودم. کجا؟ سمت شرق. خب؟ بعد یه چند روز رفتیم سمت غرب دنبال یه جایی که خلوت باشه، هیچ کس نباشه. بعد از اونجا زنگ دادم به آقای لطفی که برام اونجا دلارا رو بیاره. کجا؟ محل به من بگی. پارک ساسان. کجا؟ پارک ساسان. پارک ساسان. زعفرانی هست. خب زنگ زدم از اونجا به آقای لطفی، گفتم ما دلار میخواییم. بعد برام آورد اونجا دلارا. همینجوری برداشت آورد. چقدر؟ مبلغ دلار چقدر بوده؟
25000 تا. 25000 تا رو همینجوری برداشت براتون آورد؟ نه بیانه گرفت باز. چقدر بیانه گرفت؟ 10 تومن. چجوری ریختی 10 میلیون تومن؟ باز یکی بود تو محلمون شماره به من داد. گفت یه پول بیشتر رو بهش میدی میزنه. من 12 بهش زدم، اونم برامون زد. خب تلفن شو هم بگو. ندارم آقای قاضی که. یکی گرفتم که اصلا خب نمیشناختمش. زنگ زدم. برای شماره‌اش هم اعتباریه دیگه. خب من که بخوام شماره‌اش رو از تو گوشی در میارم. کاری برای من نداره. الان شماره‌اش رو خودت بگو اینجا بنویس. ندارم آقای قاضی. خیلی خب باش. نداری. باش من میپذیرم که تو الان تلفن اون آدمو نداری. ایشون برات پول جابجا کرد. خیلی خب 10 میلیون تومان زدی به کارت آقای لطفی. بعد چه اتفاقی افتاد؟ خانم بهرام‌پور میگی من کار دارم گرفتارم سریع‌تر بگو. آقای لطفی دلارا رو که آورد. زنگ زدم به سینا گفتم دلارا رو آورده. خب سینا که اومد با چوب زد تو سرش. بگو شاکی بیا. بعد چی شد وقتی با چوب زدی تو سرش؟ اونجا به سینا گفتم وقتی داره از سرش خون میره بریم ببریمش بیمارستان، ولی سینا سوار موتور شد گفت بریم. آقای بازی من جوری نزدم چیزیش بشه، اصلا محکم نبودش ضربم که بخواد اصلا بمیره یا چیزی بشه. تاش آخر شب گفت کشتیش، قهرمونی نبود. آقا تو اظهارات خودتون گفتین اسپری فلفل هم بهش زدید ها؟ ول نمیکرد آقای قاضی، درگیر شده. آخه ای بابا. خب چی میگی خانم بهرام‌پور؟ میدونی حکمش قصاصه؟ میدونی قصاص چیه؟ ها؟ میدونی؟ بله. میدونی یا نمیدونی؟ بله. چیه حکم قصاص؟ فکر کنم نمیدونی. الان اگه نامزدت بیا توی دادگاه ببینته چی؟ نه برات اهمیت نداره اصلا؟ پس چرا این کارو کردی؟ به خود زندگی به فشار آورد. خیلی خب فشار آورد. الان خب زندگیت هم به هم میخوره اینجوری. قطعا همسرت هم راضی نیست باید زندگی بکنه با این شکل. آه راضیه؟ آه راضی، همه کارا رو من کردم. خیلی خب تو بهش پیشنهاد دادی دیگه. آه راضی. همش گردن منه. همش گردن توه؟ الان نامزد ایشون متوجه بشه که ایشون اومده توی دادگاه باید بره زندان. رابطه‌شو با ایشون به هم میزنه. متوجه هستی؟ میگی همش تقصیر منه؟ اون موقع که داشتی بهش پیشنهاد میدادی به این چیزاش فکر کردی؟ باز ایشون اصلا کاری نکرده. باز همون حرف خودتو تکرار می‌کنی. بیاد آقای برادر این؟ برادر با برادر این کارو نمی‌کنه. آقا مجید از آلزایمر مادر سوء استفاده کرده و زمین و مناسب خودش. این چه حرفیه هی داری میزنی همش سوء استفاده کرده سوء استفاده کرده. مادر کی فوت کردن؟ مادر اینم از توجه شما به مادرها تاریخ فوتش هم یادت نیست. شما از مادر نگهداری می‌کردی دیگه. بله آقای قاضی. ولی اینم از رنگیش باز داره حرف خودش میزنه. حقیقته. آبرو مادر تو به خاطر یه تیکه زمین داری میبری همه جا. چرا من آبرو مادر رو میبرم؟ تمومش کن دیگه. تو همیشه تو بچگی زرنگ‌بازی درآوردی واسه. من زرنگ‌بازی درآوردم. آره تو زرنگ‌بازی درآوردی. اون موقع این بی‌ادبیشو اگه می‌ذاشتم با دو تا تو دهنی درست می‌کردم الان اینجوری نمی‌شد. جعفر. بفرمایید. ایشونه اون کسی که این زنده است. آقای قاضی من گفتم اونا اینو از کارش نکردم. آقای قاضی من شانس آوردم زندم. اگه ایشون داره میگه زنده است شما بیا سر منو ببینید. باور کن شما رو دارم دوتا میبینم. خب بدت که نمیاد دلارا دو برابر شد. چی میگه این آقای قاضی؟ تو دزدی کردی زبونت هم درازه؟
خب خانم برانپور، خدا رو شکر شاکیت زنده است، نمرده. خدا رو شکر. خب توضیح بده آقای، بگو. آقای قاضی چند روز پیش این خانم به من زنگ زد، 25,000 دلار سفارش داد، گفت برام بیارید به آدرسی که میگه. میشناختی این خانم شما؟ من نمیشناسم. ایشون که میگه شما رو میشناسه؟ من نمیشناسم. آقای قاضی من، آقای قاضی ایشون از ظرفی که من توش کار میکردم خرید میکرد، میدونستم که کارشون چیه، به خاطر 1,000 تومن بیشتر دلار میبره میفروشه. من نهیدمش. همین که بهت میگم اینو از همون موقع طراحی کردین، برنامه‌ریزی داشتین. من طراحی نکردم. چند روز نمیتونم. ادامه بده. آقا واسه این خانم زنگ زد به من 25,000 دلار سفارش داد. خب وقتی نمیشناختیشون چه حساب بردی 25,000 دلار رو؟ من کارم اینه آقای قاضی، من زنگ میزنم دلار بیرون کار میکنم میدارم. همینجوری برمیداری 25,000 دلار؟ نه نه همینجوری نبود، 10 تومن برای من زدن. من گفتم که 10 تومن برای من بزنید به کارتم، فردا که دلار رو آوردم بقیهشو همونجا میگیرم. خب ایشون قبول کردن، فرداش رفتم 25,000 دلار تهیه کردم، اومدم به آدرسی که این خانم گفته بود. کجا آدرس؟ کجا بود؟ سمت زعفرانیه. رسیدم به آدرس، زنگ زدم به این خانوم، گفتش که من پارک پشت خونمونم، پارک ساسان. گفتم الان میام. تو بهت شک نکردی؟ شک نکردم. اول آدرس خونه رو بهت داد، اینجا هم شک نکردی؟ نه، چون همون چیزی که گفتم، پوله رو چون برام زده بودن شک نکردم. ولی رفتم دم پارک، اول شک کردم که خیلی خلوت بود. ولی خب ایشون با لباس ورزشی اومد پیش من و خیلی هم رفتار خوبی داشت. من دیگه گفتم خب حتما اینا دیگه مشتری هن دیگه. ایشون رسید به من، گفتش که تشکر کرد، گفت الان زنگ میزنم سینا برام پول بیاره. زنگ زد به یه آقایی، همون آقا، گفتش که پول آقای لطفیو بیار، دلارا رو آورده. خب از اینجا متوجه نشی چقدر بود مبلغ دلارا؟ زیاد بوده. چجوری میخواسته؟ فکر کرد نقدی میخواسته پول بیاره مثلا؟ گفتن میخوایم شبا بکنیم. خب این آقا بعد 2-3 ثانیه اومد با چوب کوبی تو سر من، باش گلاویز شدم، بعد کیف اومد بازور ازم بگیره، ندادم بهش. اسپری فلفل برداشت زد چشم من. خانم یا آقا؟ آقا، همین آقا. خانم اصلا با شما درگیر نشد؟ این خانم نه، اون بر وایساده بود. این آقا به طور عجیب بیرحمی اومد با چوب یه جوری کوبی تو سر من، بعد اسپری فلفل زد چشم من، بعد من اومدم باش یقه به یقه شدم، داد و بیداد کردم، دیدم که اصلا هیچ خبری نیست. اصلا کسی تو پارک نبود اون ساعت؟ نه یعنی... قاضی خلوته. نه قاضی نبود. ایشون اومد کیف و بازو رو از من بگیره، بعد من دست کردم سرم، دیدم پر خونه. دستم رو که دیدم دیگه هیچی یادم نیومد تا زمانی که بیمارستان به هوش اومدم، 4-5 ساعت بعد. یه سری آدم اومده بودن اونجا کنار من، فقط پرسیدم که چه اتفاقی افتاده، گفت یه خانم و آقا با موتور فرار کردن رفتن، فقط این صحنه رو دیده بودن. دیگه بعدش هم هیچی یادم نمیاد که چی بود اصلا، چی شد. کی شما رو برده بود بیمارستان؟ فکر میکنم که از همون آدمایی که اونجا داده بیداد کرده بودیم، بعد اینکه اینا فرار کرده بودن اومده بودن سراغ من. من هیچی یادم نمیاد آقای قاضی. آقای قاضی ببخشید، میشه بپرسید کارشون چیه؟ چرا توضیح بده کارتون؟ آقای قاضی یه چند لحظه، چون نخواه نمیگه همشو، یه سری چیزا رو تعریف میکنه، سری چیزا رو نمیگه. آقای قاضی کار ایشون اینه که میره با کد ملی خودش تو سایت ثبت نام میکنه، تو سایت سنا دلار میگیره، میاد یه چیزی میکشه روش به بنده خدایی که حالا نمیتونن به هر دلیلی ثبت نام کنن بگیرن، دارن حرف میزنن، میره به اونا میفروشه با مبلغ بیشتر، سود بیشتر. آقا ایشون خودش دلاله، حالا اومده اینجا به ما اینجوری میکنه. از دوزی بهتره حداقل. اون دلالی اونه. آقای قاضی اصلا اینطوری نیست. کار من خیلی استرسش زیاده و اینکه تو آفتابم یه سره دارم یه لقمه نون حلال میبرم خونه. خب این دلیل میشه که شما 25,000 دلار ازشون بدزدی، اینکه ایشون این کارو میکنه. حالا ایشون خلاف میکنه درست، ولی چه ربطی الان به این پرونده داره؟ ربطی نداره، نمیگم. خب بعد دلارا رو چیکار کردین؟ تحویل دادین. تحویل. آقای قاضی من شب هر کاری کردم خوابم نبرد، همش احساس میکردم که یه نفر رو کشتیم. صبح دلارا رو خودم رو تحویل پلیس دادم. مگه شما هم با چوب زده بودی تو سر ایشون؟ نه. پس چرا میگی احساس کردم یه نفر رو کشتیم؟ همش هم بشه
اون صحنه ای که با چوب سینه زد تو سرش میمد جلو چشمم. آقای قاضی تا شب میگفتش کشتیمش، قرارمون این نبودش، تو هم تو زدی اینو کشتی. من که میدونستم این چیزیش نشده. اصلا خودش آدم عوضی. آقای قاضی چی میگه این؟ آقای قاضی دزد، زبونش هم دراز، شما هیچی نمیگین به خدا. با هم صحبت نکنین دیگه. اجازه بده خانم برامپور بگو، توضیح بده دلارا رو چیکار کردی. شبش هر کاری کردم خوابم نرفت. سینا اینا طبقه پایین ما خونه دایم اینا. رفتم در خونه دایمو زدم، دید که حالم خیلی بده و اینقدر رنگ رون پریده، گفت بیا تو. رفتم تو دیدم سینا خوابه. کیف دلارا رو هم میدونستم کجاست. پیش سینا بود؟ بله. خب دلارا رو برداشتم. صبح خودم و دلارا رو تحویل پلیس دادم. آواز صبح منم خواب بودم، اومدم منو بردم. بی خواب شدی، اذیت شدی. ای بابا، من از طرف مامورین زحمتکش نیروی انتظامی از شما عذرخواهی میکنم. خب بگو. آقا من گردن میگیرم، اولشو گفتم، من گردن من مقصرش منم، هرچی هستش مقصرش منم. ریحانه اومد گفتش من جایزیه ندارم، من خاک برسر نداشتم برش تهیه کنم، کاری نتونستم بکنم. گفتم این رایی که به ذهن من میرسه. بعد اومدی این پیشنهاد دادی، گفتی بیا بریم دزدی. به عواقبش هم اصلا فکر نکردی ها؟ خب حالا اینجوری عروسیش که به هم میخوره، بعدم باید بره زندان، به اینا فکر کرده بودی؟ سینا میخوای بیاد کمک کنم یا نه؟ نه. خیلی خوبه، راست شو بگو دیگه. چی بگم آقای قاضی؟ دزد نیستم آقای قاضی، من دزد نیستم. یعنی رفتم لیسانس بعد درس خوندم، 4 سال درس خوندم آقای قاضی. در به در دنبال کارم گشتم. 2 سال دنبال کار بودم آقای قاضی. هیچ جا بهم کار ندادن. خدا شاهده داداش من درس نخونه الان همشون کار دارم. آقای قاضی به خدا داره حرف نزن شما. این داره با برنامه‌ریزی این کارو میکنه. من بیچاره شدم، رفتم بنایم کردم، بدنم نکشید، مریض شدم، افتادم ای گوشه. چیکار میکردم آقای قاضی؟ شما بگو من چیکار میکردم. هر دری بگی من زدم آقای قاضی، نشد. بعد ریحانه اومده به من میگه جای خواهر منه، اومده میگه من جایزیه ندارم، یه ما دیگه عروسی نه. شما جای من چیکار میکنید آقای قاضی؟ نداشتم، نمیتونستم براش جور کنم. تنها راهی که به ذهن من رسید همین بود آقای قاضی. از سر دلخوشی که نرفتم این کار بکنم آقای قاضی. خیلی خوب، یه دوتا مشتم رو میز بکوب، یکم دیالوگا طبیعی تر بشه. سینما زیاد میری ها؟ ببین شانس آوردید، خیلی شانس آوردید این زنده است. میدونی این خانم بهرامپور؟ بله خدا رو شکر. شما الان متهم به سرقت مقرون به آزارین، متهم به سرقت نیستین. سرقتی که مقرون شده به آزار متفاوته. خب بحث قتلم دیگه در میون نیست. با توجه به اظهارات خودتون، مستندات پرونده، شما آقای سینا محمدی حکمت 7 سال زندانه، خانم ریحانه بهرامپورم 3 سال حبس. منتها یه اتفاقی که افتاده، الان شما رفتین خودتون معرفی کردین، البته شما که نرفتی، شما رو در حین خواب دستگیر کردن، دلارا رو هم پس دادین. من شما آقای محمدی رو محکوم میکنم به 3 سال حبس، خانم بهرامپورم به 6 ماه. اگه صحبت دیگه ای داری بگو، اگر نه که آقای آسترکی زحمت میکشن تشریف میارن شما رو میبرن. شما که خدا رو شکر دلارا رو آوردن پس دادن دیگه، به مالت میرسی. ولی در کل بابا جان کارت درست نیست. 25,000 دلار با 10 میلیون تومان برمیداری میبری هر جای تهران، کسی که اصلا نمیشناسی. خود داری میگی اصلا نمیشناسم. خودت میدونی چی بگم.
بفرمایید. میتونم برم آقای آستر؟ بله بله بله. آقای آسترکی، من هر بار با چرا همیشه باید شما رو دوبار صدا کنم؟ معذرت. بفرمایید. آیستا.